به نام خدای مهربان. سلام. تو این ویدیو واقعیت میخوام یکم باهاتون درد دل بکنم. یه سری از دوستان واقعیت یه سری کم لطفی هایی میکنن و در زمینه حالا آموزش هایی که قرار داده میشه و تصمیم گرفتم که یه بار این صحبت ها رو مطرح بکنم و یک سری در واقع ابهام ها ایشالله برطرف بشه. اول دوستان، من شاگرد شیخ کاوه نیستم واقعیت و اصلا با ایشون ارتباطی تا حالا نداشتم واقعیت و تنها ارتباطی که بنده با ایشون داشتم توی عالم برون فکنی بود. یکی دو بار توی برون فکنی توی یک سری عوالم ماوری با هم یه ملاقاتی داشتیم، یه صحبتایی داشتیم و ایشون داوطلبانه خودشون خواستن که یک لطفی رو در حق بنده انجام بدن و من واقعا توی همون عوالم ماورایی هم انجام شد. یه خواسته قلبی بنده داشتم، ایشون دوست داشتن انجام بدن برای من. خیلی هم بزرگوارن، خیلی هم من به استاد کاوه ارادت دارم، عزیز دل بنده هستن، خیلی هم دوستشون دارم و خصوصا بعد از اون اتفاقات خیلی خیلی بیشتر بهشون ارادت پیدا کردم و ایشون از اساتید نور هستن. پس این شد از ارتباط من با استاد کاوه و نظر من در مورد ایشون. مورد بعد در مورد آموزش ها و ویدیوها هستش. ببینید دوستان، اینقدر متاسفانه یک سری ها حجمه داشتن، من مجبور شدم، یعنی ناخودآگاه به این سمت کشیده شدم که مباحث و مسائلی که استاد کاوه مطرح می‌فرمایند رو من اصلا کلا موضوعات دیگه رو انتخاب بکنم. یعنی در مورد مسائلی که ایشون اطلاعات دادن من تا جای ممکن ورود نمی کنم و اگرم ورود بکنم کلا یه سری مسائل و اطلاعات دیگه میدم. خب اینجوری نیست که من بیام کپی بکنم. خواهش میکنم یه سری از دوستان چون مثلا یه بار یه ویدیو در مورد یه مسئله از استاد کاوه شنیدن، یه نکته در موردش ایشون گفته، میان میگن که شما کپی کردی، نمیدونم کپی کننده، نمیدونم اسکینر رو، نمیدونم از این حرفا. خب خواهش میکنم یه بار برید بررسی بکنید، ببینید محتوای کانال رو، مثلا ببینید آیا ویدیوهایی که من، اطلاعاتی که من میدم استاد کاوه درمونشون صحبت کرده نکرده. خب اینا رو برید یه بررسی بکنید، ببینید آیا واقعا اینجوریه یا نه. اینکه یک موضوعی مشترک هست، مثلا من در مورد برون فکنی اگر صحبت کردم، این کپی از استاد کاوه نیست. ببینید دوستان، استاد کاوه 2-3 سال پیش یه کانالی رو تو یوتیوب شروع کردن که خدا رو شکر خیلی هم موفق بود، خیلی هم رشد کرد. اینجوری نیست که دوستان برون فکنی رو استاد کاوه کشف کرده باشه یا مثلا استاد کاوه گسترشش داده باشه. نه، به این شکل نیست واقعیت. شاید بگم بالای 50 سالی که برون فکنی و پرواز رو به شکل کاملا علمی داره بررسی میشه و خیلی قبلتر، حتی از زمان قبل از میلاد، یه سری کاهنا و یک سری مدیوم ها بودن، اون موقع برون فکنی انجام میشده، این اتفاقات براشون رخ میداده. پس خیلی نگاه کوتاه‌بینی که یه عده فکر میکنن مثلا برون فکنی رو استاد کاوه بزرگوار در واقع کشف کرده یا معرفی کرده، اگه بقیه دارن در موردش حرف میزنن مثلا دارن از ایشون کپی میکنن، نمیدونم از این حرفا. خب پس این نگاهو یه سری که حال خصوصا کم سن‌ترن یه همچین فکر و تفکری دارن که خب کاملا هم اشتباهه. خب مورد دیگه که میخواستم خدمتتون مطرح بکنم اینه که ببینید دوستان، یه عده فکر میکنن که مثلا من اگر تو مسیر معنویت هستم یا چشم سوم من فعاله، خب دیگه من باید مثلا با هوا بیام جلوی در واقع دوربین. چقدر به من یه عده حرفای زشت زدن که تو چرا با آستین کوتاه میای جلوی دوربین، یا مثلا چرا پس انگشتر عقیقت کجاست، نمیدونم فلانت کجاست، نمیدونم این حرفا. ببینید دوستان، من خودم میدونم که خب خیلی افراد ظاهر بینن و با ظاهر اعتماد میکنن. اینا رو من ببخشید، نه من احمقم، نه در واقع از پشت کوه اومدم، هیچ کدوم از این مسائل نیستش. من خودم 34 سالم، نه بچه‌م یه دفعه میکنم من 20 سالم، از این حرفا. در واقع نه بچه‌م، نه نمیدونم، اینجوری نیست که حالیم هم نباشه که نمیدونم. آره من اگر میدونم خودم اگر مثلا یه انگشتر عقیق هوایی بندازم دستم بیام جلوی دوربین یا نمیدونم سرم نمیدونم باشه، نمیدونم یه هوایی بذارم، این حرفا خب خیلی تعداد سابسکرایبرام بیشتر میشه. اینا رو میدونم من خودم، ولی اون موقع دیگه من خود واقعی نیستم عزیزم. خب این نباید در واقع، این خیلی واقعا جفایی بزرگه. یه عده به خاطر این مسائل منو به من من همه رو از دم بلاک میکنم. ببخشید دارم راست بهتون میگم، اصلا پاسخ نمیدم به این حرفا. من وای نمیسم خودم رو
اثبات بکنم به شما. آره یکی میاد همجوری حرف ازش بزنه شاید در واقع قسم ناراحت نمیشم، ولی کسی که میخواد بیاد منو تغییر بده، منو به ریا بندازه که من اگر آدم معنوی ام پس حتما باید نمیدونم یه انگشتر این عقیق این هوایی دستم باشه، نمیدونم اگر فلان، اصلا من خوشم نمیاد از این مدل آدم. من دوست دارم همینجور که واقعی هستم و این که چشم سومم فعال بود دیگه بخشی از زندگی من، همه زندگی من نیست دوستان. من بارها گفتم کار من این نیست که نمیدونم پاکسازی کنم، کار من این نیست که نمیدونم هر روز در واقع با یه عده سرکله بزنم نمیدونم جناشون از بین ببرم، اصلا کار من این نیست. کار من اصل کار من چیز دیگه است. این کانال رو به عنوان اشتراک تجربیات هم بود، قصد داشتم که کمک بشه به یه سری که توی مسیر هستن، یه سری که حالا جوان‌تر هستن، یه سری‌ها که کم تجربه تر هستن بتونن استفاده بکنن. کار من این نیست. علت این که من به پاکسازی هم ورود نمی کنم همینه، چون پاکسازی کردن یک سری الزامات داره، یک سری شرایط باید در شما ایجاد باشه و اون شرایط رو باید دائما حفظ کنید که خب زمان بالایی میخواد و عزیزانی که تو این زمینه ورود میکنن خب کارشون اینه و ناخودآگاه بندگان خدا مجبور میشن که کارشون این باشه و واقعا هم یه از خودگذشتگی دارن انجام میدن. خب من اون شرایط رو نمیخوام در خودم ایجاد بکنم. اگرم میبینید که عزیزان من نمیدونم انگشتر فلان من دارم، به خدا انگشتر عقیق خریدن پول خاصی نیست برای من خدا رو شکر خیلی شرایطی دارم که خیلی آرزوشو دارم، برای من واقعیت من اینه. من اینا انگشتر عقیق نمیدونم سنگ فلان اینا همه چی دارم، من به خودم دوست ندارم بندازم، راحتم، اینجوری راحت ترم. متوجهید؟ داستان من اینه. حصارهای من یه شکل دیگه ایه. حصارهای من حصار این نیست که فقط آدم انگشتر عقیق اون هوایی بندازه دستش. که من دوست دارم کسایی که اینجوری میتونن به من اعتماد کنن، اینجوری میتونن به من ارتباط برقرار بکنن، اونا با من باشن، دنبال یادگیری هم باشن، هی دنبال نمیدونم قضاوت منو، هی نمیدونم این چرا تنته، نمیدونم از استاد کاوه فلان کردید. به خاطر این حرفای شما من متاسفانه خیلی موضوعات، خیلی حرفا داشتم، خیلی تجربه داشتم، مجبورم همش تاپیکایی رو انتخاب بکنم، موضوعاتی رو صحبت بکنم که اصلا استاد کاوه در موردشون حرف نزده، اصلا در موردشون صحبت نکرد. ولی این موضوع رو دیگه برای ایشون در نظر نگیرید دیگه، این خیلی نامرده. من در مورد بنو فکنی حرف بزنم میگه استاد کاوه، در مورد بود فلان حرف بزنم میگه اون استاد کاوه گفته، در مورد فلان چشم سوم حرف بزنیم چشم سوم استاد کاوه اینجوری گفت. خب این خیلی اشتباهه و خودتون واقعیت در نهایت ممکنه ضرر بکنید. و ببینید شما اگر دوستان تو زندگیتون نمیدونم یه یوتیوب باز کردید استاد کاوه دیدید، من 50 تا مثل استاد کاوه رو تو زندگیم دیدم عزیز. خود ایشون هم اینجوری همچین ادعایی ندارن که شما دارید. مثلا من در مورد ذکر لا اله الا الله یه ویدیو گذاشته بودم، در صورتی که این ویدیویی که من گذاشتم و چندی ماه قبل از اون ویدیو استاد کاوه گذاشته بودم. چقدر هجمه کردن، گفتن که نه شما این ویدیویی که گذاشتید آره از استاد کاوه گفته، در صورتی که من گفتم ذکر لا اله الا الله برای یه سنگینه، حالا چیزیش براتون میذارم تو کانال هست دیگه. چندی ماه قبل از اینکه استاد در مورد ذکر گفتن این ویدیو رو بذارم، من این قضیه رو گفته بودم که لا اله الا الله به خاطر اینکه عدم وابستگی کسایی که در رهایی از وابستگی‌های مادیشون، حالا بیشتر بگم مادیشون تلاش نکردن، این براشون مشکل ساز میشه، زندگیشون تو هم میپیچه. خب بعد چند ماه بعد استاد کاوه یه ویدیو گذاشته یه همچین نکته‌ای رو گفته، بعد اونا برگشتن به ویدیو من بدون که تاریخ ویدیو من رو نگاه بکنن گفتن اینو استاد کاوه گفته. اصلا یه عده فکر میکنن هر چی که انگار توی عالم نور گفته شده رو انگار استاد کاوه گفته. و من دوستان من وارد این بازی‌ها نمیشم. شما یه عده‌تون هم دوست دارین مثلا انگار که منو مثلا با استاد کاوه چیز بندازین، من همچین آدمی نیستم. هر چقدر شما بگین من به پای مادر نمیذارم و احترامم و محبتی که بهش دارم حفظه و اصلا کاری که ایشون توی در واقع تو عالم ماورا برای من انجام داد، اون لطفی که در حق من کرد، من همش درخواستی ازش نکرده بودم و اون کاری که برای من کرد که خودش میدونه، اگر یه روز این ویدیو رو دید میتونه بگه، واقعا برای من اینقدر این شخصیت عزیز و بزرگوار شد که با این حرفا دیگه خدشه‌ای نمیفته. منم تحریک نکنید که من شروع کنم نمیدونم بعد گفتن و از این حرفا. ببینید عزیز، اگرم مثلا میبینید استاد کاوه یه همچین شرایطی توی ظاهرش هست، اون واقعیت زندگیش هم همینه. متوجه؟ اینجوری نیست که بخواد بیاد به خاطر ویدیو نمیدونم مثلا چیزای سر میبندن یا لباس، اون لباس عربیش ایناش به خاطر
وضعیت زندگی خودش به خاطر فرهنگ جنوبیشه، واقعیتشه، نه اینکه بیاد ادا در بیاره. متوجه شدید؟ این خیلی فرق میکنه که واقعیت اون آدم چیه. خب من یه آدم خب من جنوبی نیستم اصلا. خب من جنوبی نیستم، بعد بیام مثلا ادای جنوبی ها رو در بیارم، بگم من جنوبی هم، یا نمیدونم دشاشه بندازم. پس هر آدمی رو آدم باید به وضعیت خودش بسنجتش و همونجور باید ازش توقع داشته باشه. و دوستان معنویت به اینجور چیزا نیست. خب معنویت واقعی به این هست که شما بتونید در واقع، به نظر من اصلی ترین بحث توی معنویت عشق، واقعا عشق بی قید و شرط، که اصلا چاکرای قلب بتونه باز بشه، که اصلا انرژیت به آجنا برسه. چون خیلی های رازو نمیدونن که انرژی آجنا از طریق چاکرای قلب تامین میشه. آجنا در واقع مصرف کننده است. خیلی فکر میکنن مثلا آجنا انرژی میگیره، نه. و آدمی که عشق توی زندگیش، عشق بی قید و شرط، محبت، احترام، پذیرش چقدر مهمه توی چاکرای قلب. پذیرش نداره این آدم، آجناش هم فعال نمیشه. متوجهید؟ این آدم آجناش هم اگرم فعال بشه همیشه کسله، همیشه بیحاله. چرا؟ چون آجنا مصرف کننده انرژی اصلی رو قلب داره دریافت میکنه، چاکرای قلب داره دریافت میکنه و اینو خیلی بهش توجه نمیکنن. یه نکته دیگه هم بهتون بگم، اینم خیلی مهمه. ببینید عزیزان، آدمی که چشم سومش واقعا بازه، هر وقت بخواد میبینه، هر وقت نخواد نمیبینه. آدمی که نمیدونم هر جا میره 2000 تا جن میبینه، همش دائما داره انرژی تو فضا میبینه، دائما داره حرکت نور میبینه. حالا اینکه یه موقعی توی روز یا شب پیش بیاد کاملا طبیعیه، ولی اینکه شما هر جایی بری همش جن ببینی، هر جا بری همش نمیدونم انرژی ببینی، هر جا بری نمیدونم یا روح سرگردون ببینی، این نشونه چیه؟ نشونه اینه که تو آجنات بیش از حد بزرگ شده. اصلا این نشونه خوبی نیست. یه مدیومی که درست و اصولی پیش اومده هیچ وقت همچین اتفاقی براش نمیفته. آره شاید اوایلی خورده از کنترل از دستش در بره، وگرنه اگه تو واقعیت زندگی آدم این باشه که عزیزان دیوونه میشه آدم. باور کنید آدم دیوونه میشه، هیچ فرقی نمیکنه. اگه من تو خونم نشستم همینجوری یه ردیف جن بیاد از جلوم رد بشه مثل لشکر شاه عباسی، خب من معلومه دیوونه میشم. خب اگه اینجوری باشه که هیچ کس مدیوم نمونه، همه در واقع کاری میکردن که دیگه سطح انرژیشون بیاد پایین یا نمیدونم چششون بسته بشه. کسی دنبال این حرفا نبود. اصلا آدم وقتی که رشد میکنه، اگه نتیجهش این باشه، اگه آدم فرکانس آدم میره بالا، اگه نتیجهش این باشه که مثل دیوونه ها باشه، خب به نظرتون این درست بود؟ این جزء نظم خلقت بود؟ نبود دیگه. پس معلومه که یه جایی کار اون آدم اشتباهه. خب این تصور رو بریزید دور. آدمی که اینقدر در واقع کنترل آژناش از دستش در رفته، آژناش بیش از حد بزرگ شده، اون آدم اصولی تمرین نکرده، تحت نظر استاد نبوده، معلومه که نتیجهش همین میشه دیگه. خیلی میشن همینجوری به قولشون الکی همینجوری بشن واسه خودشون یه سری تمرینات انجام میدن و یه سری ذکرها میگن و خب نتیجهش همون میشه دیگه. بعدم طرف نمیدونم 2 سال علافه اینه که چجوری آژناشو ببنده، چجوری چشمش دیگه نبینه فلان بشه. اینا یه سری مسائل هست که خیلی ها نمیدونن، خیلی ها همینجوری علیه، خیلی هم که اصلا چشمشون باز نیست الکی به بقیه رو میترسونن. خب چرا به خود بقیه رو میترسونی؟ تو مشکل داشتی یا تو اصلا تجربه نداشتی یا تو چیز اشتباه شنیدی. متوجهی؟ اگه اینجوری بود مطمئن باشی 1 نفر حتی مدیوم نمیمود. تمام این علما، فکر خیلی از این همین علمای ما خیلی هاشون چشمشون بازه و سطوح بالایی هم هستن. خب اینجوری بود که بندگان خود دیوونه بودن که نه اینکه 90 سال 100 سال عمر کنن که. خب این چیزا رو پیش خودتون فقط فکر کنید. خیلی مقام هست که خود اون طرف فضوله. ببخشید من روک میگم، خود طرف فضوله. خب شما یه نصف سایه‌ای میبینی، خب زوم نکن روش. آره شما مثلا خونه های افراد مختلف ممکنه بری یه نصف سایه‌ای میبینی، خب وقتی خود فضولی ببخشید زوم میکنی، خب آره هی واضح تر میشه. بقیه‌شون هم ممکنه بیان به خودشون نشون بدن. تو باید یه ذره در واقع کنجکاوی تو کنترل بکنی. لزومی نداره وضعیت نمیدونم ارتباطات بقیه یا هر خونه یا انرژی هر خونه رو بخوای متوجه بشی. خلاصه که میبخشید دیگه، لازم بود یه بار واقعا این حرفا رو بزنم، یه سری ابهام ها برطرف بشه. ان شاءالله که یه سری از دوستانی که کم لطفی میکنن
واقعی بین باشن، انقدر زود قضاوت نکنن، اول برن واقعیت ها رو بررسی کنن، اول یه 4 تا ویدیو منو ببینن، 4 تا ویدیو همون عزیزان دیگه که حالا مقایسه میکنن ببینن، بعد بگن آقا مثلا شما کپی کردی نکردی نمیدونم فلان از این حرف، بعد بیان مقایسه بکنن، بعد اگر گفتن فلان بود من در خدمتشون هم هستم. و اینکه دوستان خواهش میکنم واقعیت من همینه، واقعیت بنده رو اگر میتونید بپذیرید با من همراه باشید، اگر که نه دنبال نمیدونم یه سری ظواهر هستید که حتما باشه بعد بخواید به طرف اعتماد کنید، به نظرم شاید با کسای دیگه بتونید ارتباط بهتری برقرار کنید. و اینجوریه، من اینجوری دوست دارم به دیگران کمک کنم و دوست دارم خود واقعیم باشم، دوست دارم مسیر منحصر به فرد خودم. ببین هر انسانی عزیز مسیر منحصر به فرد خودش رو داره، هیچ دو آدمی شبیه هم نیستن. وقتی تو خودتو با یکی دیگه مقایسه میکنی به خودت ظلم میکنی، به خودت جفا میکنی، خودتو بی حرمت کردی. وقتی که منم میای با کسی دیگه مقایسه میکنی در واقع داری خودتو بی حرمت میکنی. چرا؟ چون به اصالت و واقعیت انسان احترام نمیذاری. متوجه شدی؟ پس این قضیه رو هم در نظر بگیرید. امیدوارم که هرچه که هستید در پناه خداوند نور و صفا باشید. ممنونم از محبت عزیزان و کسایی که لطف میکنن انرژی میدن از همشون. بعضی موقع میتونم جواب بدم، بعضی موقع جواب نمیدم، ولی واقعا همه رو میخونم، همه رو میبینم، مطلع هستم و برای همشون دعا میکنم. ممنونم که کمک میکنن که این آگاهی های خوب به دست افراد بیشتری برسه و اشتراکش میکنن، مثلا پخشش میکنن، دیدم بعضی‌ها شیر میکنن برای دوستان آشناشون. انشالله که خداوند به همشون خیر بده. ممنونم که به هر حال کمک میکنن که محتوا بیشتر دیده بشه و انشالله کسایی بیشتری بتونن به سمت نور بیان و اطلاعات درستی داشته باشن و از این حیله های شیاطین که توی آخر زمان خیلی زیاده و متاسفانه ممکنه دامن خیلی ها رو بگیره. انشالله که همه در امان باشن و انشالله که مولا مصاحب از زمان انشالله هر چه زودتر ظهور بفرمایند تا بتونیم در رکابشون از علوم خیلی سطح بالاتری رو انشالله بهره مند بشیم و دیگه اون موقع دیگه بعد سوم دیگه برای اکثرا خنده‌دار میشه دیگه. اینقدر سطح عشق، سطح عدالت، سطح سرور قلب، سطح وحدت بالا میره که دیگه انشالله همه میتونن خیلی تجربه قشنگتر و جالبتری داشته باشن. با امید خدا در پناه خدا باشید. فعلا خدا نگهدارتون.